افرادی که دچار سینوزیت مزمن هستن، به ویژه الان که هوا داره سرد میشه، تو فصل سرما خیلی زیاد دچار علائم سینوزیتی میشن. سردرد و سنگینی تو سر و صورت، ترشحات پشت حلقی، معمولا اینا خستگی زیاد و مکرر پیدا میکنن، سرفه‌های مکرر مقاوم به درمان پیدا میکنن، ممکنه علائم تنگی نفس و آلرژی نشون بدن، ممکنه معدهشون اذیت بشه، ممکنه مفاصلشون حتی ورم بکنه، چون این ترشحات به اعضای مختلف میتونن بریزن. اینا باید برن نزله رو درمان بکنن، ترشحات پشت حلقی رو. نکته اینجاست که خیلی از این ترشحات اصلا عفونی نیستن، یه درمانشون آنتی بیوتیک نیست. یعنی اگر آنتی بیوتیک تجویز بشه معمولا توی دوره خوبن و بعد عود میکنن. حالا روش‌های درمانی، اولا اینکه بحث اصلاح سبک زندگی، خواب مناسب، ورزش مناسب، غذاهای خوب خوردن، فست فود و غذاهای سنگین نخوردن. در کنارش حالا مثلا در طب ایرانی ما استفاده از زوفا، آویشن، بابونه مرسوم میشه ازشون استفاده کرد. منتها یه چیزی داریم در آیورودا، در طب هندی بهش میگن قوری نتی که خیلی راحت میشه مجاری رو باهاش شست. اینو میشه خیلی راحت یاد گرفت و انجام داد.